شاید بارها به خودت گفتی از فردا تغییر میکنم. اما فردا اومده و رفته و تو هنوز همون آدمی. اگه دنبال جواب واقعی این سوال هستی که چرا تغییر اینقدر سخته یا از خودت پرسیدی چرا انگیزه هات زود تموم میشه، این ویدیو برای توست. خب، اول از شما میخوام برای اینکه ویدیوهای بعدی این کانال رو از دست ندید، همین حالا کانال رو سابسکرایب کنید. شاید همین امروز شروع مسیر تازه‌ای در ذهنت رقم بخوره. اگر کمی در خودت دقیق شوی، شاید ببینی در درونت 2 نفر زندگی میکنند. یکی همان کسی است که الان هستی و دیگری اونیه که آرزو داری بشی. میان این دو فاصله‌ای هست. فاصله‌ای که گاهی کوچیکه و گاهی اونقدر بزرگ که دست نیافتنی به نظر میرسه. همه ما میدونیم کارهایی هست که باید انجام بدیم. سالم‌تر غذا خوردن، ورزش کردن، بیشتر خوندن، یاد گرفتن چیزهای تازه و شاید بالاخره شروع همون کاری که همیشه در دلمون آرزوش رو داریم. اما بیشتر وقتا احساس میکنیم برای رسیدن باید به اون آدم بهتر تبدیل بشیم. به کسی که کاملا متفاوته. کسی که با اراده‌ای محکمتر، با انضباط بیشتر و انگیزه‌ای همیشگی هست. شاید بارها تلاش کرده ای. مدتی خوب پیش رفته ای، اما ناگهان همه چیز رها شده و خودت رو دوباره همون جایی دیده ای که از اون شروع کرده بودی و اون وقت احساس ناامیدی سراغت میاد. احساس شکست. احساس اینکه شاید اصلاً اهل تغییر نیستی. اما نه. حقیقت اینه که تغییر سخته. نه چون ارادت ضعیفه، بلکه چون مغزت طوری ساخته شده که از تغییر خوشش نمیاد. تغییر برای مغز یعنی مصرف انرژی، یعنی خطر، یعنی ناشناخته بودن. میتونی مغزت رو شبیه یک جنگل تصور کنی. جنگلی سرسبز و انبوه. هر تصمیمی که میگیری و هر کاری که انجام میدی مثل ردی هست که در این جنگل باقی میگذاری. اولش فقط چند تا بوته رو کنار میزنی تا از میونشون بگذری. اما هر بار که مسیر رو طی میکنی راهی شکل میگیره. با تکرار اون راه تبدیل میشه به جاده‌ای کوچک، بعد به خیابانی بزرگتر و در نهایت به بزرگ راهی که عبور اون هیچ زحمتی نداره. به همین دلیله که کارهای همیشگیت، حتی اونهایی که میدونی مفید نیستن، اونقدر طبیعی و آسان به نظر میرسن. نه چون درستن، بلکه چون اون مسیرها در جنگل ذهنت سالها تکرار شدند. تغییر یعنی بریدن از بزرگ راه‌های آشنا و باز کردن مسیر تازه‌ای در میان درختان انبوه. طبیعی است که مغزت در برابرش مقاومت کنه، اما همانطور که مسیرهای قدیمی با تکرار ساخته شدند، مسیرهای جدید هم با تکرار ساخته میشند. راز تغییر در بزرگی هدف نیست، در کوچکی قدم هاست. بیشتر مردم وقتی میخواند عادت جدیدی بسازند، با هدفی بزرگ شروع میکنند و میگند از فردا هر روز ورزش میکنم. از فردا دیگه فست فود نمیخورم. از فردا ساعت 5 صبح بیدار میشم. اما معمولاً همین فردا یک روز دوام میاره. چون ذهن تغییر بزرگ رو تهدید میبینه، نه پیشرفت. اما اگر تغییر رو کوچک و بی خطر کنی، ذهنت اون رو میپذیره. تصور کن به جای قول دادن به ورزش هر روزه، فقط قول بدی
5 حرکت کششی ساده انجام بدی. کاری کوچک، ساده اما واقعی. همین 5 حرکت اگه هر روز تکرار بشه، رد پایی در جنگل ذهنت میگذاره. رد پا به مسیر تبدیل میشه، مسیر به جاده و در نهایت به بزرگراهی تازه. در این سفر 2 بخش از ذهنت حضور دارن. یکی برنامه ریزی درون، منطقی، آینده نگر و دقیق. او تصمیم میگیره چه باید بکنی تا به نتیجه برسی. دیگری کودک درونه، احساسی، بیتاب و عاشق لذت‌های آنی. کودک درون همون کسیه که باعث میشه وقتی گوشی رو میبینی ناخودآگاه قفلش رو باز کنی. او به دنبال آسان‌ترین راه و سریع‌ترین پاداشه. اگر یاد بگیری این 2 رو با هم متحد کنی، تغییر آسان‌تر میشه. برنامه ریز درون مسیر رو طراحی میکنه، اما کودک درونه که باید از اون مسیر لذت ببره تا واقعاً حرکت کنه. برای همین عادتهای جدید رو خوشایند کن. اگر میخوای ورزش کنی، بگذار تنها زمان گوش دادن به پادکست محبوبت هنگام ورزش باشه. اگر میخوای مطالعه رو شروع کنی، گوشه‌ای از خونه رو فقط به اون اختصاص بده. جایی آرام، جایی که حس خوبی بهت بده. اجبار دشمن ماندگاری است. لذت سوخت استمرار. در مسیر ساخت عادت، محرکان نقش مهمی دارند. هر عادت با یک نشونه آغاز میشه. ساعتی از روز، صدایی، بویی یا حتی احساسی درونت. اگر بتونی برای هر رفتار جدیدت یک نشونه مشخص بسازی، مغزت به مرور یاد میگیره که بدون فکر کردن عمل رو آغاز کنه. مثلا اگر بعد از مسواک چند حرکت کششی انجام بدی، مسواک زدن میشه علامت شروع ورزش. یا اگر پیش از خواب چند دقیقه بنویسی، خاموش شدن چراغ میشه نشانه آغاز نوشتن. به یاد داشته باش، عادتها با تکرار ساخته میشند، نه با اراده. و تکرار زمانی ممکن است که عمل ساده و لذت بخش باشد. گاهی فکر میکنی پیشرفتت ناچیزه، اما بدون هر قدم کوچک اثری واقعی در مغزت میگذاره. مثل قطره‌ای که هر روز روی سنگ میچکه، روزهای اول هیچ تغییری نمیبینی، اما ماه‌ها بعد رد اون به وضوح پیداست. هیچ کس یک شب تغییر نکرده. همه کسانی که امروز تحسینشون میکنید، روزی فقط یک تصمیم کوچک رو شروع کردند. یه امروز نه، یک فقط 5 دقیقه دیگه، یا حتی بگذار همین حالا امتحانش کنم. و همین انتخاب‌های کوچک مسیر زندگیشون رو تغییر داد. کامل بودن شرط رشد نیست، ادامه دادن هست. حتی اگر فقط چند روز در هفته موفق شدی، باز هم پیشرفت کردی، چون مسیر تازه‌ای در مغزت ساخته‌ای. تغییر مقصد نیست، جهته. راهی بی پایان که هر روز کمی در اون پیش میری و در هر قدم نسخه‌ای تازه از خودت رو ملاقات میکنی. در این مسیر صبور باش، با خودت مهربان باش. اشتباه خواهی کرد، مسیر رو گم خواهی کرد، اما بازگشت بخشی از روند تغییره. یاد بگیر از خودت ناامید نشی، چون تغییر پاداش تداومه، نه سرعت.
و روزی بی آنکه بفهمی عادت جدیدت دیگر تلاشی نخواهد خواست. مثل نفس کشیدن، مثل بیدار شدن با نور صبح. و اون وقت در میابی که دیگر فقط در تلاش برای بهتر شدن نیستی، بلکه واقعاً تبدیل شده‌ای به نسخه‌ای بهتر از خودت. برای ساختن آینده لازم نیست آدم تازه‌ای بشی. کافی است هر روز کمی از دیروزت بهتر عمل کنی. خب عزیزان، ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. امیدوارم این چند دقیقه کمی آرامش و انگیزه برای شروع قدم‌های کوچک به سمت نسخه‌ای بهتر از خودتون بهتون داده باشه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد و دوست داشتید ویدیوهای بعدی کانال رو از دست ندید. بنابراین کانال رو سابسکرایب کنید. باز هم از همراهیتون ممنونم. به یاد داشته باشید تغییر مقصد نیست، یک مسیره و هر قدم کوچیک ارزشمنده. تا ویدئوی بعدی، روز و روزگارتون خوب و خوش. خدا نگهدار.